مادر بیا مرا در آغوش گرمت گیر. ای آرامش دلم مادر، یاد داری زمان کودکی نادان بودم، لبی چکدان نان میپختی، پیشپا خوردم و گریه کردم. وقتی مرا در آغوش گرمت گرفتی آرام گشتم. ای آرامش دلها، ای درمان دردها، تو مگر از دریایی که اینقدر دریادلی؟ آیا زی خاکی که اینقدر خاکساری؟ نه، نه از دریایی و نه از خاکی و نه دیگری. تو از بهشت آمده ای عالیه مقدس، بیا تا سر به بالینت گذارم. من صدقه آن عشقهای پنهانت که در سر گهواره میگریستی. ای کاش دریا شوم و غمهایت بشویم، نور باده شوم و نور برویت آرم، اسلحه شوم و دشمنانت سیر کنم.